سلام، به آشپزخونه آبی من خوش اومدید. هوا خیلی سرد شده و من تصمیم گرفتم که یه سوپ خیلی خوشمزه رو بهتون معرفی بکنم. این سوپ به اسم سوپ بلغور هستش و یعنی در واقع از آذربایجان غربی اومده و خودشون اونجا بهش شیله میگن که مواد داخل سوپ اول از همه بلغور هستش که از هر اندازه، چون بلغور مدل‌های مختلف داره، بزرگ و ریز و متوسط، هر کدوم باشه فرق نمی‌کنه، میتونید استفاده کنید. پیاز هستش که من اینجا از پیازهای مرواریدی استفاده کردم برای اینکه توی سوپ وقتی میریزم وا نمیره و قیافه خودش رو نگه میداره. رب هستش، 2 قاشق، فلفل سیاه، نمک، آب مرغ که میتونی یا همین حاضریش استفاده کنی یا خودتون تو خونه درست کنی و اگر آب خوره یا آب لیمو و اگر دوست دارید که تند باشه که در واقع باید یک مقداری تند باشه از فلفل سبز استفاده کنید. این پیازها این پیازها چون خیلی ریز هستن و پوست کندنشون یکم مشکله، بهترین کاری که میتونین بکنید یه قابلمه آب رو جوش بیارید، پیازاتون رو بریزین توش، یه 2-3 دقیقه بمونه و بلافاصله با آب خنک رینسش کنید که بهش میگن بلانچینگ. من حالا برای که در وقت صرفه جویی بشه من اینها رو پوست کندم و گذاشتم اینجا، ولی خب اینا رو هم در واقع فقط خواستم بهتون نشون بدم که به چه صورت و به این راحتی پوستش گرفته میشه. چشاتون هم نمیسوزه در ضمن اگر بلانچ بکنید. برای این اندازه سوپی که من میخوام آماده کنم برای 4-5 نفر در حدود 1 پیمانه بلغور لازم داریم. یا همون 1 کاپ، چون میدونید که بلغور وقتی که پخته میشه خیلی خیلی زیاد میشه. طوری باشه که فقط کف قابلمه‌تون رو بگیره و زیاد رو هم دیگه جمع نشه. همیشه بلغورتون رو یه کمی رینس بکنید، آب بکشید که اگر آجی چیزی داره تمیز باشه. معمولا تمیز هستم ولی من خودم همیشه مثل برنج که میشورم بلغورم هم 1-2 دفعه رینس میکنم و بعد استفاده میکنم. این آب کنرش که بره آماده شد. ببینید این آبش صاف‌تر میشه. در این مرحله آب رو اضافه میکنیم به بلغورمون، البته خیلی زیاد نه، تا جایی که روی بلغورا گرفته بشه و میذاریم تا جوش بیاد. حواستون باشه چون بلغور خیلی زود سر میره، درشو نصفه ببندید وگرنه سر میره میریزه همه جا رو کثیف میکنه. خب باید صبر کنیم تا این جوش بیاد. من مراحل بعدی رو بهتون نشون خواهم داد. خب عزیزا الان دقت کنید، بلغورامون تقریبا آبش کشیده شده و حجمش 2 برابر شده. در این مرحله ما آب مرغمون رو اضافه میکنیم. اگه میخواین آب مرغ خودتون درست کنین تو خونه خیلی هم آسون هستش. مرغ با پیاز و هویج و کرفس و نمک و فلفل میپزین، بعد از صافی میگذرونین و یه آب مرغ خیلی خوشمزه تحویل میگیرید.
در واقع باید دوباره بهش آب بزنیم چون ما میخوایم سوپ درست کنیم و بلغور هی بیشتر حجمش زیاد میشه. اگر نمیخواین از پیازای کوچیک مرواریدی استفاده کنین، از هر نوع پیازی که بخواین میتونین استفاده کنین. فکر کنم در حدود 4-5 تا یا 1 کیلو پیاز کافی باشه. فقط اینا بر قشنگه و یعنی مزهشون با هم فرق نداره. وقتی که آب مرغ و آبمون جوش اومد، نمک و فلفل و ربمون هم اضافه میکنیم و همینطور پیازامون رو منتظر میشیم تا این جوش بیاد. من خودم خیلی تند میخورم ولی خب برای این فقط یه دونه فلفل هالپینو رو میخوام استفاده کنم که فقط چند تا سوراخش میکنم که مزهش بیاد بیرون، بعدش هم در میارم. ولی اگه نمیخواین اصلا مصرف نکنید. درش رو نیمه بسته بذاریم که سرد نره. حرارت هم روی متوسط، چون اگه خیلی بالا بذارین حتما سر میره، حتی اگه درش هم نصف بسته باشه. خب همینطور که میبینین آب مرغ و آبی که ریخته بودیم رو بلغورا به جوش اومده. در این مرحله ما نمک به مقدار دلخواه رو اضافه میکنیم و همینطور فلفل رو. فقط مواظب باشین که مطمئن باشین که آب مرغی که دارین استفاده میکنین، چه خودتون درست کرده باشین چه از بیرون خریده باشین، خیلی نمکی نباشه. قبلش تیست کنین و بعد اضافه کنید. حالا پیازامون رو هم اضافه میکنیم. حواستون باشه که یواش یواش اضافه کنین چون آب جوشه بهتون نپاشه. فلفلتون هم که اگر دارین استفاده میکنین در این مرحله بهش اضافه کنید. حالا باید صبر کنیم حدود نیم ساعت فکر کنم طول بکشه تا پیازامون پخته بشه و بلغورمون هم همینطور یکم بیشتر پخته بشه. البته بلغور آماده است، فقط باید صبر کنیم که پیازا پخته بشه و بعدش رب رو اضافه میکنیم و آبگوره. دماتون بذارید متوسط که سر نره. پیازای ما نصفه پختن، کامل پخته نشدن، ولی من رب اضافه میکنم که با رب بپزم. 2 قاشق غذاخوری فکر کنم کافی باشه. بسیاری دارید دلتون بخواد که رنگ سوپتون چقدر قرمز بشه و خب به هر حال رب یه ترشی هم به سوپتون میده. اگه دیدین آبش کم شده بازم اضافه کنید و مزه کنید. ببینید اگه آب مرغتون خیلی مزه نداده به سوپتون، میتونید از اینم استفاده کنید که در واقع همون آب مرغ منتها به صورت پودر. من خودم گاهی وقت استفاده میکنم بعد از اینکه تیست کردم و پیازا کاملا پخته شد. اگه مزه کم بود اینم بهش یه قاشق مربا خوری یا کمتر اضافه میکنم. آبشورش هم میخوام بزنم. اینم بستگی به تیست خودتون داره. من یه قاشق غذاخوری ریختم و بعدا دوباره مزه میکنم ببینم اگر کم بود در آخر اضافه میکنم. یه نیم ساعت دیگه من فکر کنم سوپمون آماده بشه چون پیازها کامل نپختن. پیازها باید خیلی بپزن. تا نیم ساعت دیگه.
خب سوپ بلغور یا به قول آذریای عزیزمون شیله حاضر شده که مخلفاتش بلغور هست، پیاز هستش، نمک، فلفل، آب مرغ و خیلی خیلی خوشمزه است. همینطور الان تو زمستون خیلی میچسبه، به خصوص که پیاز برای اینکه سرما نخورید خیلی خوب هستش و اینم پر از پیازه. امیدوارم که حتما امتحانش کنید و خوشتون بیاد. نوش جونتون باشه.